سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مصرف ویتامین و مواد معدنی برای تقویت چشم، خشکی، سوزش و خارش در چشم‌ها ویدیویی براتون تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. با افزایش سن خطر ابتلا به بیماری‌های چشمی مانند گلوکوم یا آب مروارید افزایش پیدا می‌کنه. به عنوان مثال، چشم در بسیاری از افراد دچار خستگی، سوزش و خارش می‌شود که ناشی از استفاده زیاد تلفن و نگاه کردن به صفحه مانیتور و همچنین نوع آسیب عصبی به نام رتینوپاتی رو ایجاد می‌کنه. اینجاست که نقش ویتامین و عنصرهای معدنی برجسته میشه و اگه ویتامین‌ها به قدر کافی مصرف نشه، اعصاب و رگ‌های خونی کوچک در چشم آسیب می‌بینن و باعث ضعف بینایی و بیماری‌های چشمی میشه. خوشبختانه میتوان اقدامات خاصی رو انجام داد. به عنوان مثال، برای کمک به بهبود سلامت چشم، ترمیم و محافظت از اونها میتوان با مصرف ویتامین و مواد معدنی درخشش، براقیت و تقویت چشم رو انجام داد. در این ویدیو از ویتامین هایی که شامل آنتی اکسیدان ها، مواد معدنی و آنزیم هاست نام خواهیم برد که میتونه برای بهبود سلامت چشم استفاده بشه. رتینول یکی از مواد مهمی است که به صورت یک شکل فعال کمک بصری در چشم عمل میکنه. این مواد در کره، پنیر، روغن کبد ماهی و دانه ها یافت میشه. این مهمترین مواد مغذی برای غدد چشمی باشه تا اشک جریان پیدا بکنه تا چشم رو مرطوب نگه بداره و از آسیب‌های خارجی محافظت کنه. همچنین کمک میکنه که فرد در شب به خوبی ببینه و از شب کوری و تحریک نورهای روشن هنگام رانندگی جلوگیری میکنه. مصرف روزانه یک قاشق چایخوری روغن نارگیل بکر هم بهترین راه برای تغذیه چشم هاست. عنصر دیگه به نام لوتئین و زاگزاتین میباشه که یکی از مهمترین مواد شیمیایی گیاهیه که به شبکه چشم کمک میکنه نور و رنگ رو جذب کنه و سیگنال ها رو به مغز ارسال بکنه تا بتوان از این طریق تصاویر واضح‌تری رو ببینیم. این عنصر به جلوگیری از دژنراسیون ماکولا، از دست دادن بینایی مرکزی و آب مروارید که با افزایش سن ایجاد میشه کمک میکنه. در واقع بدن از یک فیلتر برای ایجاد یک فیلتر نوری در پشت چشم استفاده میکنه که از بافتای چشم در برابر آسیب‌های اشعه‌ای ماورای بنفش ناشی از نور خورشید محافظت کنند. شما میتوانید هر دوی این کاروتینوئیدها رو با مصرف سبزیجاتی مانند کلم‌پیچ، سبزی کاهو، شاتوت، فلفل، کدو حلوایی، کلم بروکلی دریافت کنید. همینطور در صورت تمایل میتونید هر روز 1 تا 2 قاشق چایخوری پودر مورینگا رو در یک لیوان آب مخلوط کنید و میل کنید. این پودر از برگ‌های خشک مورینگاست که یکی از غنی‌ترین منابع کاروتینوئید برای محافظت از بینایی است. عنصر دیگه روی یا زینکه. آیا میدانستید که چشمان شما دارای سطوح بالایی از سیگنال هستند؟ این ماده معدنی آنتی اکسیدانی برای کمک به ساخت رنگدانه‌های بصری در شبکه چشم استفاده می‌کنه تا بتوانیم تصاویر واضح‌تری رو ببینیم و در هماهنگی رنگی به فعال شدن ویتامین A که قبلا ذکر کردیم کمک کنه تا بتونیم به درستی به خصوص در طول شب ببینیم. همینطور این مواد از آسیب دیدگی یا بیماری یا التهاب در بدن و چشم محافظت می‌کنه. از طرفی با بالا رفتن سن بدن از بیماری‌های زیادی رنج میبره که ذخایر روی رو بیشتر مصرف میکنه، بنابراین بینایی ما رو بدتر میکنه. کمبود روی همچنین خطر ایجاد آب مروارید تو افزایش میده که در اون عدسی‌های چشم کدر میشن. برای کاهش این خطر میتوان با خوردن صدف، گوشت خرچنگ، میگو و دانه‌های کدو تنبل روی یا زینک بدن خود رو افزایش داد. از این طریق حتی میتوان با استفاده از مکمل‌هایی که حاوی 30 میلی گرم روی هستند به صورت روزانه مصرف کرد. مواد بعدی ویتامین B1. هر زمان که شکر، آرد تصفیه شده یا غلات مصرف میکنید، قند خون شما بالا میره و این باعث کاهش ذخایر ویتامین B1 در بدن میشه. مشکل اینجاست که مقدار کم این ویتامین در بدن که وظیفه پوشش محافظتی اعصاب رو به عهده داره، ممکنه آسیب‌هایی رو به بدن وارد بکنه. حدود 7 میلیون رشته عصبی در بدن با خوردن این غذاهای ناسالم و قند خون بالا آسیب میبینن.
و این امر باعث ایجاد یک بیماری شایع به نام رتینوپاتی میشه که با بالا رفتن سن بسیار شایع است، به خصوص برای افراد مبتلا به دیابت یا پیش دیابتی. به منظور ترمیم اعصاب چشم و جلوگیری از آسیب بیشتر میتوان ویتامین B1 رو که یک نسخه محلول در چربی است مصرف کنید. همینطور میتونید با دوز 300 میلی گرم 2 بار در روز این ویتامین رو از طریق مکمل ها دریافت بکنید. در واقع ویتامین B1 از طریق لایه‌های چربی مغز نفوذ میکنه و سیستم عصبی رو تغذیه و باعث بهبودی آن میشه. امیدواریم تا اینجا از این ویدیو لذت برده باشید. به علت حجم بالای اطلاعات علمی در این ویدیو، برای استفاده بهتر هر زبان که نیاز داشتید مکث کنید، به عقب برگردید و یادداشت برداری کنید. در اینجا 2 ویتامین یعنی B2 و B3 رو بررسی میکنیم. ویتامین های B2 و B3 نیز تاثیر بسیار قدرتمندی در محافظت و ترمیم بافتای آسیب دیده و اعصاب چشم دارند. به عنوان مثال ویتامین B3 که به نیاسین هم معروفه، به جلوگیری از گلوکوم که یک بیماری رایجه که در اون فشار مایع به چشم بیشتر میشه و این ویتامین به کم کردن این فشار در چشم کمک شایانی میکنه. ویتامین B2 و B3 میتونه خطر ابتلا به آب مروارید رو کاهش بده. بهترین راه برای دریافت این ویتامین ها مصرف حداقل 1 تا 2 قاشق غذاخوری از نیازهای غذایی در روزه، زیرا این روش یکی از بهترین تامین کننده منابع طبیعیه. با خوردن ماهی قزلالا، سبزیجات سبز برگدار و تخم مرغ ویتامین B بیشتری دریافت خواهید کرد. و مهمترین آنتی اکسیدان به نام ویتامین C می باشه. ویتامین C یک آنتی اکسیدان پیچیده است که باید اون رو به صورت روزانه مصرف کرد. اگر می‌خواهید بدنی جوان و سالم داشته باشید، باید عادت استفاده از ویتامین C رو در رژیم غذایی خودتون بگنجانید. برخی از غنی‌ترین منابع ویتامین C از میوه‌ها و سبزیجات خام مانند فلفل دلمه‌ای، کلم‌پیچ، سبزیجات برگدار، انواع توت‌ها، کلم و همچنین کلم ترش رو مصرف کنید. ویتامین C به محافظت از چشم‌ها در برابر آسیب اکسیداتیو ناشی از قند خون بالا و سایر مواد شیمیایی مضر موجود در محیط ما کمک میکنه. مطالعات نشون میده که به طور عمده خطر دژنراسیون ماکولا مرتبط با سن و از دست دادن بینایی رو کاهش میده. برای مثال اگه سیگاری هستید باید حداقل 4 برابر نیاز روزانه برای بینایی خود ویتامین C مصرف کنید تا از بدن خود در برابر آسیب اکسیداتیو محافظت کنید. اگه میخواهید مکملی مصرف کنید، بهترین گزینه رو همراه با سایر پودرهای میوه‌ای استفاده کنید. و در پایان باید اصرار داشت که طیف وسیعی از مواد غذایی و معدنی و ویتامین‌های قوی وجود داره که میتونه از اونها برای درمان و محافظت از چشم خود در برابر انحطاط، خشکی چشم، خارش و از دست دادن بینایی و سایر بیماری‌های دیگه استفاده کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که تجربیات و کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.